چرا ایران به جای سرمایه‌گذاری روی توسعه موشک‌های بالستیک به سمت نوسازی و تقویت ناوگان هواییش نرفته؟ این کار تقریبا غیر ممکنه، چون فاصله ایران تا اسرائیل بیش از 1500 کیلومتره و تو مسیرش به سمت اسرائیل 3 کشور متحد اسرائیل آماده‌اند تا هر گونه حمله رو خنثی کنن. زمانی که جنگنده‌های ایرانی از زمین بلند میشن، نخستین مانع اونها ناوهای جنگی آمریکایی در خلیج فارس هستن که تلاش میکنن جنگنده‌های ایرانی رو متوقف کنن. بعد از اون پایگاه‌های نظامی آمریکا در عراق وارد عمل میشن. با ورود جنگنده‌های ایرانی به حریم هوایی اردن، سامانه‌های دفاعی اردن و جنگنده‌های پیشرفته F-35 آمریکا مستقر در کشور اردن برای مقابله با جنگنده‌های ایرانی تلاش می‌کنند. همزمان ناوهای آمریکایی در دریای سرخ نیز آماده هر گونه دفاع از اسرائیل هستند. تو مرحله آخر قبل از ورود به حریم هوایی اسرائیل، این جنگنده‌ها دوباره از سوی پایگاه‌های هوایی بریتانیا و ناوهای آمریکایی در دریای مدیترانه مورد هدف قرار می‌گیرند. بنابراین انتخاب توسعه موشک‌های بالستیک توسط ایران یه انتخاب هوشمندانه است. نظر تو چیه؟ بهترین راهکار چی بود؟